ده مسئله اد ولایت فقیه نتز آقا خمینی شغبیان تانه بالکل دیون لمن مچود بیانتا 30 سال پام تنسده آقا فیق بز اصلا ولایت فقیه فی طول ولایتهم زره طول آقا طول مثل تیموم نوزو چغز لازرین تیمومی طول یا وضو یده وضوی طول یا تیموم یا اگر که تو اختیار یا تیموم تنگ باطل شد اگر امام که تو نه ولایت فقیه صبرا جمع شدین طول زرمدیو آقا فیق بز صراحت زره 620 نه التقال مطالعات اونقدر شغبو برهستان دوک سنگال داره نه یون شدی شغبی ماتین دیگه زمان نیوم ماسو پس اودن زره دیو امر اعتباری این واقعی من زره امر اعتباری قیمت میں کنا علی لا قیمت اللہ و دگن دائره بو جزئی این زره دان دیو قبول و کانی واسپوس قبول میں کان واسپوس مثل آقا حکیم پا مشهور علماء دونیز اولی کدن میت زرچا دون گنگما ینتا پھیت پی نظر پو مذر با 30 سال توپیس کنس کن این دیون گنگما بینگ مرگوشنی ویروس پو دو بینگ مانا خود بخود اتحاد شچین دی ویروس پو بینگ مانا بینگ نتل توز مثلا خود مجلس خبرگان یانو عالم طبقه کچی کیود سو بره پره مجتهد و الا سو استادی مرحله کده که دونیود کن اودون یانو بحث حسنم شیخ مرتضی حائری سے شیخ عبدالکریم حائری پروین مؤسس حوزه علم قومی بوساو قوم مرجع ٹھیک ٹھیک اہل تقوی حتی مقام معظم رهبری استاد انسو مقام معظم رهبری آقا خمینی پا خوندیون گامی کا درس زرکن 2 سال دوستی کوگنار گیا بنالتان پتا چچین رحمت کن آیت الله آیا شیخ مرتضی حائری رو رضوان خدا برش این فقیه با عظمت شون مدتی هم استاد مقام معظم رهبری بودن خوز مجلس خبرگان یانو مسئله نیسی که زونز کنین لیکن کنس و حمایت کم چانه کنم بین صندوق پرگوزیا مسئله چیک بوم شهنشاه زمانه انو قانون اساسی انو شیعه اثنا عشریه حقا زردی قید بوید کنین سوک کلمه حقا بوتن مخوز قیام بس ودیوم اکشل باسونگوا تو آغود بس حقا بوجک بنگاتن شیعون حقا تن بزر زر سونسوک کورنگ ماران باقی غالبی حسابی کا بانگتن سونگ دنگاتی دنیا یانو غالبی حسابی کا بانگتن شیخ مرتضی حائری ایران کے اساسی بعض قوانین کے مخالف ہیں اور اس حد تک مخالف ہیں کہ ان قوانین کو خلاف دین جانتے ہیں ایران ایک نظام کو چین جو نظام ہے اسلامی یندز ایران قانون اساسی کی علماء نا مجتہدین دوسرے برس بنام چھوڑ سے صرف قرآن نا روایات اکنا ایک لفظ آگے پیشہ کا تو ہے ہندوستان سے ایک لفظ قانون اساسی میں ایک اور اصول کہ جو مجلس خبرگان میں بعض بزرگوں کی اشکال کا مورد قرار پایا جس پر انہوں نے انگشت اعتراض کو بلند کیا اعتراض کیا اس پر ناراضگی کا اظہار کیا اور بعض مراجع کرام نے تو اس کی تصویب یعنی اس کے صحیح اور درست قرار دیے جانے پر افسوس تک کا اظہار کیا اور وہ اصول کلمہ حقہ یعنی لفظ حقہ کو ملک ایران کے متداول و رائج اور قومی مذہب سے ہٹا دیا جانا جیسا کہ شاہ ایران کے دور کے قانون اساسی میں یہ بات مسلم ہے کہ ملک ایران کا متداول و رائج و قومی مذہب حقہ اثنا عشریہ ہے لیکن مجلس خبرگان کے چند ان افراد نے کہ جنہیں اہل سنت کے ساتھ اتحاد کا مسئلہ بہت زیادہ عزیز ہے انہوں نے کلمہ حقہ کو اثنا عشریہ سے علیحدہ کر دیا جدا کر دیا ہٹا دیا تاکہ ان کے دل شکنی نہ ہو جن سے وہ اتحاد کے دل دادا ہیں اگرچہ خدا بھلے ناراض ہو جائیں اور رائے گیری کے ذریعے اس بات کو اس کام کو درست اور صحیح ٹھہرا دیا گیا یعنی جو حق ہے اسی سے حق کو جدا کر دیا جائے بزرگان میں سے جیسے آیت اللہ شیخ مرتضی حائری و آیت اللہ صافی گلپائگانی و آیت اللہ اشراقی وغیرہم نے اس اشتباہ پر تنبیہ کی اور بعض علماء کرام و مراجع اعظام تو اپنے اعتراض کے عنوان سے اور اپنی ناراضگی کے اظہار کے اعتبار سے مجلس ہی سے نکل گئے
लेकिन इस कड़ी तंबीह पर भी कोई तवज्जो न की गई और अक्सरियत की राय के जरिए इस हरकत को भी और इस काम को भी मौरद तस्वीब यानी दुरुस्त और सही काम ठहरा दिया गया, करार दे दिया गया। आइए नाज़रीन किराम, आयतुल्लाह हायरी के एतराज़ात के मनाजिर में से एक झलक को मुशाहिदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैली मुतशक्किरम از آقایون که در این پیشنویس مذهب اثناعشری را ذکر کردید و رسمیت او را کاملا اینجا تقیید کردید. ولی چند چیزی که هست، من معتقدم که کلمه حق که مذهب رسمی ایران مذهب اثناعشری است، که حق مذهب حق اثناعشری است، این کلمه حق هم باید باشه. اون وقت نسبت به ما بگید که خب گفتن حق یا نگفتن حق چه اثری داره؟ اولا این در قانون 3 قانون اساسی که یکی قانون اساسی که اول مشروطیت نوشته شده و درسته و 2 قانون اساسی قلابی دیگری که بعد نوشته شد در زمان دیکتاتورها، دیکتاتور و دیکتاتور ابن دیکتاتور، اونها همین کلمه حق را بر نداشتن. اون وقت این عیب نیست که در مذهب جمهوری اسلامی ما این کلمه حق را برداریم، مثل که ما خجالت بیش از این که مذهب ما بگیم مذهب حق، با اینکه خدای متعال در قرآن فرموده انی جاعل فی الارض خلیفه و ظاهر جمله اسمیه اینه که خدا همیشه خلیفت الله داره در روی زمین. پس چرا ما عرض شود که این کلمه حق را برداریم؟ اون وقت بنابراین این کلمه حق را من عقیدم این است که بنویسید، برای خاطر اینکه این بسیار عیبه که در اون قانون بوده، در اون قانون اساسی دوم بوده، در قانون اساسی سوم بوده. اثر جمهوری اسلامی بر این شد که کلمه حق را از اینجا بردارن و این مایه اتحاد سنی و شیعه است. اتحاد سنی و شیعه که حق را بهشون بدید همه جا. میزه رزی کوی نظر بدون عده زنم که ولایت مطلقه 10 سال عموم رسول الله یبذر به ولایت تکوینی تشریعیات کل عموم مطلق ولایت بلا تفسیر دیو ادعا باید بخص خلاف ضرورت ششین. مطلب سوم منم گفتم ایرا، حالا کسی بخواد خوشش بیاد بخواد بدش بیاد، این حقیقت اسلامه. ولایت فقیه را که صحبت شد، من ولایت فقیه گفتم مکرر اصلش فی الجمله از ضروریات اسلامه. اینی هم که اطلاق نداشته باشه اینم از ضروریات اسلامه، که ولایت فقیه به نحو مطلق بگیم به این که فقیه مطلق در ولایت در هر کاری داره، نمیتونیم بگیم. این در مقام ثبوت این درست نیست و در مقام اثبات هم و برداشتش برای مردم اینجوره که دین اسلام دینی است که محول شده به عده غیر معصوم. به معصوم باید محول بشه، نه به غیر معصوم. اون وقت ما میگیم بگید به این که فقیه ولایت داره در حدود متونی که در فقه اسلام مشهور. Ni مسئله نیست بیگه که خواهیم خبست sadece nimun dedi camian çi bas estaz mana peygamber ergem ne canu in de asiri imam in zere tabir bet asiri imam zamanin Allahümme kul veliyken Hüccet ibnil Hasan صلواتك عليه وعلى آبائه